اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. به نام خداوند بخشنده مهربان. حمیم. ها میم. تنزیل الكتاب من الله العزیز الحکیم. نازل شدن این کتاب از سوی خداوند پیروزمند حکیم است. این فی السماوات والارض لآیات للمؤمنین. یقینا در آسمان ها و زمین نشانه هایی برای مؤمنان است. و فی خلقکم و ما یبث من دابة آیات لقوم یوقنون. و نیز در آفرینش شما و در آنچه از جنبندگان پراکنده می سازد نشانه هایی است برای گروهی که یقین دارند. و اختلاف اللیل و النهار و ما انزل الله من السماء من رزق فأحيا به الأرض بعد موتها وتصريف الرياح آيات لقوم يعقلون. و نیز در آمد و شد شب و روز و رزقی که خداوند از آسمان نازل کرده پس به وسیله آن زمین را بعد از مردنش زنده گرداند و نیز در وزش بادها نشانه هایی است برای گروهی که خرد می‌ورزند. تلك آیات الله نتلوها عليك بالحق فبأي حديث بعد الله وآياته يؤمنون. اینها آیات خداوند است که ما آنها را به حق بر تو می‌خوانیم، پس به کدام سخن بعد از سخن خدا و آیات او ایمان می‌آورند؟ ویل لكل افاک اثیم. وای بر هر دروغگوی گناهکار. یسمع آیات الله تتلى علیه ثم يصر مستكبرا كأن لم يسمعها فبشره بعذاب علیم. که آیات خدا را که بر او خوانده می شود می شنود، سپس متکبران اصرار بر کفر دارد، گویی که آن را نشنیده است، پس او را به عذابی دردناک بشارت ده. وَإِذَا عَلِمَ مِنْ آيَاتِنَا شَيْئًا اتَّخَذَهَا هُزُوًا أُولَئِكَ لَهُمْ عَذَابٌ مُهِینٌ. و هرگاه چیزی از آیات ما را فراگیرد آن را به مسخره میگیرد، اینان برایشان عذاب خار کننده است. من ورائهم جهنم ولا يغني عنهم ما كسبوا شيئا ولا ما اتخذوا من دون الله أولياء ولهم عذاب عظیم. از پشت سرشان جهنم است و آنچه را به دست آورده اند به حالشان سودمند نخواهد بود و نه آنچه به جای خدا برای خود دوست و معبود برگزیده اند آنها را نجات می‌دهد و برای آنها عذاب بزرگی است. هذا هدى
والذين كفروا بآيات ربهم لهم عذاب من رجز ألیم. این قرآن هدایت است و کسانی که به آیات پروردگارشان کافر شدند برایشان عذابی از سخت‌ترین عذاب‌های دردآور است. الله الذي سخر لكم البحر لتجري الفلك فيه بأمره ولتبتغوا من فضله ولعلكم تشكرون. خداوند همان کسی است که دریا را برای شما مسخر کرد تا کشتی‌ها به فرمان او در آن روان باشند و نیز تا شما با سفر و تجارت از فضل او روزی بجویید و باشد که شما سپاس گذارید. وسخر لكم ما في السماوات وما في الأرض جميعا منه إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. و آنچه را که در آسمان ها و آنچه را که در زمین است همگی از آن اوست که برای شما مسخر برام کرد. بیگمان در این نشانه هایی است برای گروهی که اندیشه می کنند. قل للذین آمنوا یغفروا للذین لا یرجون ایام الله لیجزی قوما بما كانوا یکسبون. ای پیامبر، به مؤمنان بگو از خطای کسانی که به ایام الله امید ندارند درگذرند تا خداوند هر گروهی را به سبب آنچه که انجام میدادند سزا دهد. من عمل صالحا فلنفسه ومن اساء فعليها ثم الى ربكم ترجعون. هر کس کار شایسته ای انجام دهد پس به سود خود اوست و کسی که مرتکب کار بدی شود پس به زیان خود اوست. آنگاه همه به سوی پروردگارتان بازگردانده میشوید. ولقد آتینا بنی اسرائیل الكتاب والحكم والنبوة ورزقناهم من الطيبات وفضلناهم على العالمين. و یقینا ما بنی اسرائیل را کتاب آسمانی و حکومت و نبوت بخشیدیم و از پاکیزه ها روزیشان دادیم و آنها را بر جهانیان برتری دادیم. و آتیناهم بینات من الامر فما اختلفوا الا من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم إن ربك يقضي بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون. و آنها را در امر دین نشانه های روشنی عطا کردیم پس آنها اختلاف نکردند مگر بعد از آن که برای آنان علم و دانش آمد. آن هم از روی تجاوز و ستم به یکدیگر بود. بیگمان پروردگار تو روز قیامت در آنچه اختلاف می کردند در میان آنها داوری می کند. ثم جعلناك على شريعة من الأمر فاتبعها ولا تتبع أهواء الذين لا يعلمون. سپس تو را ای پیامبر بر راه و شریعتی روشن از دین قرار دادیم، پس از آن پیروی کن و از هوا و هوس‌های کسانی که نمی‌دانند پیروی نکن. إن
إنهم لن يغنوا عنك من الله شيئا وإن الظالمين بعضهم أولياء بعض والله ولي المتقین. بیشک آنها هرگز نمیتوانند تو را از خدا بی نیاز کنند و عذاب او را از تو دفع نمایند و مسلماً ستمکاران برخیشان یاور برخی دیگرند و خداوند یاور پرهیزگاران است. هذا بصائر للناس وهدى ورحمة لقوم یوقنون. این قرآن برای مردم مایه بصیرت است و برای گروهی که یقین دارند هدایت و رحمت است. ام حسب الذين اجترحوا السيئات أن نجعلهم كالذين آمنوا وعملوا الصالحات سواء محياهم ومماتهم ساء ما يحكمون. آیا کسانی که مرتکب بدیها شدند گمان کردند که ما آنها را همچون کسانی قرار می دهیم که ایمان آورده اند و کارهای شایسته انجام داده اند که زندگیشان و مرگشان یکسان باشد؟ چه بد داوری می کنند. وخلق الله السماوات والأرض بالحق ولتجزى كل نفس بما كسبت وهم لا يظلمون. و خداوند آسمان ها و زمین را به حق آفریده است و تا هر کس را در برابر آنچه که انجام داده است پاداش دهد و به آنها ستمی نخواهد شد. أفرأيت من اتخذ إلهه هواه وأضله الله على علم وختم على سمعه وقلبه وجعل على بصره غشاوة فمن يهديه من بعد الله افلا تذکرون. آیا دیده ای کسی را که معبود خود را هوای نفسانی خیش قرار داد و خداوند از روی علم او را گمراه کرد و بر گوشش و دلش مهر نهاد و بر دیده اش پرده قرار داد؟ پس اگر خدا هدایتش نکند چه کسی بعد از خدا او را هدایت خواهد کرد؟ آیا پند نمیگیرید؟ وقالوا ما هي إلا حياتنا الدنيا نموت ونحيا وما يهلكنا إلا الدهر وما لهم بذلك من علم إن هم إلا يظنون. و مشرکان گفتند چیزی جز این زندگانی دنیای ما در کار نیست، میمیریم و زنده میشویم و جز طبیعت و روزگار ما را هلاک نمیسازد و آنها به این امر هیچ علمی ندارند و آنها جز وهم و گمان نمی کنند. وَإِذَا تُتْلَى عَلَيْهِمْ آيَاتُنَا بَيِّنَاتٍ مَا كَانَ حُجَّتُهُمْ إِلَّا أَن قَالُوا ائْتُوا بِآبَائِنَا إِن كُنتُمْ صَادِقِينَ. و هنگامی که آیات روشن ما بر آنها خوانده شود حجتشان جز این نیست که گویند
اگر راست گویید نیاکان ما را زنده کنید و بیاورید. قل الله يحييكم ثم يميتكم ثم يجمعكم إلى يوم القيامة لا ريب فيه ولكن أكثر الناس لا يعلمون. ای پیامبر بگو خداوند شما را زنده می کند، سپس شما را می میراند، باز شما را در روز قیامت که تردیدی در آن نیست جمع می کند، ولیکن بیشتر مردم نمی دانند. ولله ملك السماوات والأرض ويوم تقوم الساعة يومئذ يخسر المبطلون. و فرمان روایی آسمان ها و زمین از آن خداست و روزی که قیامت برپا شود اهل باطل زیان خواهند کرد. و ترى كل امة جاثیه كل امة تدعى إلى كتابها اليوم تجزون ما كنتم تعملون. و در آن روز هر امتی را میبینی که به زانو در آمده، هر امتی به سوی نامه اعمالش خوانده می شود و به آنها گفته می شود امروز در برابر آنچه می کردید پاداش می یابید. هذا كتابنا ينطق عليكم بالحق إنا كنا نستنسخ ما كنتم تعملون. این کتاب ماست که به حق بر علیه شما سخن میگوید و گواهی میدهد. البته ما آنچه را که می کردید می نوشتیم. فأما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فيدخلهم ربهم في رحمته ذلك هو الفوز المبين. پس اما کسانی که ایمان آوردند و کارهای شایسته انجام دادند پروردگارشان آنها را در رحمت خود داخل می کند. این همان کامیابی بزرگ است. و اما الذین كفروا افلم تكن آیاتی تتلى عليكم فاستكبرتم وكنتم قوما مجرمین. و اما کسانی که کافر شدند به آنها گفته می شود آیا آیات من بر شما خوانده نمی شد؟ پس شما تکبر کردید و قومی مجرم بودید. و اذا قیل ان وعد الله حق والساعة لا ریب فیها قلتم ما ندری ما الساعة إن نظن إلا ظنا قلتم ما ندري ما الساعة إن نظن إلا ظنا وما نحن بمستيقنين. و چون گفته می شود بیگمان وعده خداوند حق است و در آمدن قیامت هیچ شکی نیست، می گفتید ما نمیدانیم قیامت چیست، ما فقط گمانی داریم و ما درباره آن یقین کننده نیستیم. وبدا لهم سيئات ما عملوا وحاق بهم ما كانوا به يستهزئون. و بدیهای آنچه کرده اند برای آنان آشکار شد و آنچه که مسخره اش می کردند آنها را فرو گرفت. وقیل اليوم
ينساكم كما نسيتم لقاء يومكم هذا ومأواكم النار وما لكم من ناصرین. و به آنها گفته می شود امروز شما را فراموش می کنیم، همان گونه که شما دیدار امروزتان را فراموش کردید و جایگاه شما آتش دوزخ است و شما هیچ یاوری ندارید. ذلكم بأنكم اتخذتم آيات الله هزوا وغرتكم الحياة الدنيا فاليوم لا يخرجون منها ولا هم يستعتبون. این بدان سبب است که شما آیات خدا را به مسخره گرفتید و زندگی دنیا شما را فریفت، پس امروز نه آنها از آن دوزخ بیرون آورده می شوند و نه هیچ عذری از آنها پذیرفته می شود. فلله الحمد رب السماوات و رب الارض رب العالمین. پس ستایش مخصوص خداست، پروردگار آسمان ها و پروردگار زمین، پروردگار جهانیان. وله الكبریاء فی السماوات والارض وهو العزیز الحکیم. و کبریا و بزرگی در آسمان ها و زمین از آن اوست و او پیروزمند حکیم است.